پدر و مادر احترام کن، دعاشو بگیر. روزی میروند والله قامتت میشکنه، خانت به نور میشه و تاریک میشه و زندگیت خیلی حیات دیگرگون تغییر میابه، بی سرپوشه میمانی. باورم نیست پدر رفتی و خاموش شدی، ترک ما کردی و با خاک هم آغوش شدی. خانه را نور اگر بود زی رخسار تو بود، ای چراغ دل من از چی تو خاموش شدی؟ بهار آمد نیامد بوی مادر، شدم پزمان چشم و روی مادر. نمی ارزد هزاران نوده گل با یک تاری سفید موی مادر. برادر بزرگوار به قدرش برس که نمی آبیش، والله قسم ده آرزو مثل من بر این می سوزی، می خواهی که یک بار پیداش کنه. ای پدر جان بگوی دیگر نمی آبیش. سببگار خواندن من همه مادر من است. پدرم نمیمون تنها میمونم گفته، مادرم گفت که از سن بچم هم کار میکنم، گاوتم نگاه میکنم، اوقاتم میپزم، پشاکتم میشم، همش میکنم. بچم هم دابته برواب خوند. مادر چیزی عزیز است. وقتی هست پدر و مادر به قدرش نمیرسی. هست من همیشه کردم، با میگم هیچی نکردم. برای چی؟ همه چی دستم ده بود. یکی مادر من نگاه کردن نتونستم، پدر من ساز نگاه کردن نتونستم. برای چی؟ حاضر میستم کودکان هم میگم نبیرو من نصیحت میکنم که شکرانه کنید. همه وقت انشاءالله در حق شما دعاگو هستم. از شما هم خواهش دارم که در حق من و در حق قبلگاه بزرگوار من که زیاده از 27 سال میشه که در زیر خاک خواب است، پدر ما به سیری ندیدیم. وقتی چشم کشادیم هرگاه یاد پدر آید مرا، تیره میگردد به چشمم این سرا. پدر به سیری ندیدیم، شربت از لب لعلش نچشیدیم و برفت، روی مه پیکر او سیر ندیدیم و برفت. در حق پدر بزرگوار ما دعا کنید. در حق مادر محترمه ما که الحمدلله حیات هستند اما کمی بیماری دارند دعا کنید. در حق اهل بیت ما، در حق فرزندای ما دعا کنید که خداوند ما را قوت بده که همه وقت همیشه خدمتگار شما باشه. فقط از شما دعا طلب دارم. و در آخر